امروز مشتری برای من یه دستگاه اسپیست آورده که میگه دو طرف دستگاه خیلی گرم شده زمانی که زده به شارژ و دیگه روشن نمیشه، شارژ هم نمیکنه. از این طرف هم که نگاه کنین باز هست و نمیچسبه یه جورایی، یعنی یه چیزی انگار بینشه. و زمانی که اینو باز کردم متوجه این شدم که باتریش ورم کرده، باد کرده و به احتمال خیلی زیاد مشکل از باتریشه. میریم که با هم باتریش رو تعویض کنیم.